یک دریا خو همی است. حیران ماندیم که طبیعت را سعی کنیم این جمع و جوله بگیریم یا نه شاید کل کارهای توش باشه. چی بگویم دیگه؟ جمع و جوله هم نه. وای قندولک واه نه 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 ما رفتم زندگی در یک قریه یک تصویر هزار سخن. امیری که در خانه بیا خانه شد. این ما یک سلامی. خدا متر کنه که ما می خیز بدم خدا ببینم. بسم الله. بیوزی میگن بوزی که میگن دیگه از بز نباشه. نه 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 از بز نیستی بیزی زبان محلی نورستانی است دیگه. حالا یک چای تلخ بیار بچه یک چای تلخ بیار. چای تلخ. کلینیک اگر می داشتیم خوب میشد به خاطر از اینکه سرحد را هم میبینین که اون طرف بدخشان است این طرف نورستان آخری سرحدش است. او بچه تو چی میخوری؟ روغن زرد. تا میخوای مردمای دوران روغن زرد برشوی؟ گتر نمنگی نشی یک دفعه. شما اینی سنگاره که میبینین علمی هم خانه های سابق بوده. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. از ما خو صبح است. 7 بجه صبح است. هفته هم تازه زردی کرده و اگر از شما شب است شبتان بخیر باشه، اگر صبح است صبحتان بخیر باشه. به دیار ما خوش آمدین. ما هنوزم به ولایت زیبایی ها هستیم. چنان خوشایند است وقت صبح اینجا خو شاید مسئله شاور اینا کمتر باشه. مسئله همی تملوت و سطل و گپاز یک چند تملوتاو که در سرت پرتی و برای دمی زمین هایی که فعلا فصل جواری از جواری ها و متو بلند شده در زمین ها، عجب یک آب و هوای است، عجب یک تراوت و تازگی است. به هر صورت اول خو میخوایم که امیجا که هستم اینمی قسمت براتان بگویم که کجا هست. اینمی صدای موتورسیکلم که به گوش شما رسید ببینین که چقدر سر آدم بد میخوره. ات یک طبیعت باشه، این رقم یک دریا باشه، صدای شرشری آب باشه، اما تو یک پلک سابقه باشه و این طبیعت را که شما میبینین برای من بسیار جالب است. شاید برای شما هم او خانه های چوبی را ببینین. در همینجا هم خانه های چوبی است. در دل از ایکو مردم زندگی میکنن. این زندگی های متفاوت است. بر آدم یک حس خوب میده. واقعا بر آدم خوشایند است. ما در پارون هستیم.
پارون هم مرکز ولایت نورستان جای خورده نیست. اما از همین تصمیم گرفتیم که تازی بچه که در دیار ماده هفته شما را ببریم به یک قریه که واقعا یک قریه بسیار اما مقبول و زیباست. نامش ایش تیوی است. ایش تیوی، حال شما دیش تیوی نکنید. نامش ایش تیوی است، اما اصل هدف ما به تصویر کشیدن زندگی بیلاق نشینان است. زندگی بیلاق نشینان نورستان. ای که چگونه است؟ از همینجا بسم الله گفته یک موترک هم داریم، کل چیز هم که خود داریم. اما از اینجا تا قریه اشتیوی تقریبا 2 ساعت راست. چای صبح هم نخوردیم. اگر شد در کمر را میخوریم، اگر نه که نشد باز کت بیلاق نشینان در قریه اشتیوی چای صبح هم خواد خوردیم. موتر دست پاکستان یک رقم بلند. توکل به خدا. ما خودم اول گفتم که موتروانی در کابل آسان است ولی در اینجا بسیار سخت. خب فکر میکنم که مهمان از این مردم هستیم. هستی؟ آفرین آفرین. اینم تو تصویرهای خوبش بگی. خدا راستی که دریوری کردن بسیار سخت است. بیاین که مردم استاد است. السلام علیکم. مهمان خصوصی ما خوش آمدین. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بخیر آمدین. خوب هستین؟ سلام، خوب هستین؟ صحتان خوب است؟ سلام علیکم. خوب هستی؟ بخیر هستین؟ جان شما دوستا وطن خیر است. بخیر باشین. بخیر آمدین. قربانتان. تشکر ببین خیر ببین. والله رایتان چه رقم است؟ وای رای ما خو حالی دیگه این نو اهدا شده سرک است، مشکلات بود. با فضل خداست که حکومت آمد، ولایت شد، سرکام جور میشه و دیگه هم جور میشه. سابق سرک نبود، خرام رای خرام نبود. خب امروز با فضل خدا که میبینید دیگه خودت دیگه از طریق موتور اینجا آمدی. قربان سر یک تشکری است. قربان سر تلویزیون آریانا و حفیظ امیری در خدمتتان است. ای تشکر خیر ببینید. همیشه بیاین شب روز بیاین بچه. قربان خدا خیرتان بده. والله هر بودیم آمدین بجاجت خوش شدیم. هر دفعه بیاین این باغ ملی افغانستان است. هر کی بیاید به پیشانی واز به خوشی کلی میتونه بیاین وطن دیدن کنن. کل ما همراه پدر به خوشی شما را استقبال برآمدیم. قربان سرتان بخیر باشی. امین منیر جان که ما کس خیر ببینه. همینجا یک آشنا داشت به نام امین جان. باز دوستا را پیدا کردن. همینجا آمدیم گفتیم چای صبح همینجا بخوریم. تشکر. منیر جان گفت چای صبح اینجا میخوریم که باز تا که در اشتیوی میرسیم گشنه نشیم. و ببینی فرزند ملی و فرزند وطن هستی. در هر وقت که میری به خاطر از یک طور نیست که شخصی یعنی یا امینی شوه یا دیگه شوه، امیری که در خانه بیاید خانه ای شد. این ما یک سلامی. تشکر خیلی ببینید. قربانتان بخیر باشی. مگم والله در جنت زندگی میکنی. ای هوا ای فضا. ولی بچه هیچ وقت یک گفه باید زده نشوه. به خاطر چی بگو؟ امروز که میبینی بسیار خوب است و چند روز که تیر شوه سفید پوجا یک برفباری میشه، بیرون برآمدن نمیشه، در آمدن نمیشه، چوب نیست، مشکلات نیست. یه خوب یک فصل وطن است
امروز که وقت خوب آمدی خو همه سبزه همه سبز و همه چیزا که میبینی بسیار قشنگ است ولی که تیرما که شد در میزان آخر دیگه برفباری است که در سر میرسه. خب امی کل کار دنیا سختی داره. داره خب بعضا مشکلات ای پارون بسیار سخت است به منابع مشکلات مرا برسند از این که دو خوبتر هم شوه غنم خوبتر بیاری دیگه فصلان خوبتر کنی سرکارم خوب بسازی یه طور خونی که فقط مرا تسالی بده چگونه به اجازهتان مشکل عمده ای که مردم نورستان داره و خاص کر پارون داره پارون بعد از سالنگ دوم سختترین جای زندگی کردن جای افغانستان است به خاطر که اینجا پارسال 3.5 متر برف شده بین امی اساس سرکا خوب جور شوه برفاکی سیستما درست که دسترستان هم مردم بتانم یگان دفعه خوب صفایی شوه که کسی میایه و ما اگه هستیم براحت باشیم خدای نخواسته مریض پیدا که باز این مورد اسلامی باید توجه کنه بخیر یک چیز دیگه اینی گندما را دیدیم این طرف گفتین یک فصل است در یک فصل چی چیزا میکارین در زمین ها بچه دم یک فصل دمی ساحه که پیشروی تو که حضور است یه گندم است جواری است کچالوز و دیگه کلگی در یک وقت کاشته میشه و با یک وقت دروکش کرده میشه با صحیح میگیره پخته میشه بعضی کمی خام میشن بعضی پخته میشن یه وطن بیخی دیگه سرسیر است آخری مشکلات زیاد داره بچه تشکر بیان هر مشکل که هست او رو هم بگو که به گوش مسئولین حالا گفتی انشالله خیر ببینه خیر قربان چی خوب یک جای کسته والا اینجا میتونه اوقا ما وطنیستم اوقدر دیگه ضعیف فکر نکنه مرا اوقا ما بچه شهری آدم هستیم تکلیف نشوه ما بچه وطن هستم قربانش شما خدا متر کنه که ما میخیز بدادم خدا ببینه بسم الله بیاین بشینیم بخیر بیا بیشتر کدام چیز گفتی ما گفتم باش که کامرا را روشن کن قربانش عادت ما حافظ امینی جان امطور بود که یک دفعه ناگهان شما گلای وطن اینجا تشریف آوردین یک خوش شدیم که در جانم جای نمیشه قربان سر قربان شما خیر ببینید بچه همیشه بیاین حالا یک چای تلخ بیار بچه یک چای تلخ بیار چای تلخ بیار اما چای تلخ مزه میته قربان شما خیر ببینید بیشک اینا نصیب قسمت ما کجا خودت کجا یه کاری پروردگار است تقدیر الهی است بسیار خوش شدیم که شما اینجا تشریف آوردید بخیر باشه وطنی پنیر است البته در کابل نخواهد دیدی امی کروت وطنی ما در کابل نخواهد یه روغن زرد است اصلی است البته در کابل هم البته امی اطرافا خواهد باشه و این امی پنیری که ساده است یم بیخی در وطنی است و نانی که شما میبینید او از کابل بود که هر جای جور شده میره ازی داریم در کابل اینه در کل از امی ها یک نان داریم بس تخم مرغام در کابل داری بخیر بورام از خارج میآید دیگه کل وطنی است خب اینمی تخم مرغ کته اینمی نان ما داریم در کابل دیگه ای روغن زرد این چیزا نداریم این چیزا به خاطر است که اینجا ما که هست مالداری زیاد داریم گاو می داشته باشیم بز می داشته باشیم مزوا شیر می دوشیم باز توسط از اینمی چیزا که جور میکنیم باز چیزی که اینجا میبینین یگان تا اگه صحتمندم معلوم میشه یگان نفرا که چیزای طبیعی میخورن
البته صحتمند می باشن ان شاء الله. ما یعنی- زحمت کش هم هستن. زحمت کش هم هستن. او بدر اینی ما مردم که در کابل سن و سال ما از همی 30 به بالا میشه که این خودم 34 ساله هستم. روی ما چملک میشه، پیشانی ما 18 دانه خط میپرد. همونطور است بچه. کم شیوه و کم قوت هستیم، از جای ما صحیح خسته نمیتونیم، در کار و بار صحیح رفته نمیتونیم. این مردم که نام خدا به ریش سفید و سر سفید به قوت و بلند و به شیمه گپ میزنن، خب کل گپ ده ایست که اینا تو روغن زرد میخورن، اینا تو قروت میخورن. قروت است نه؟ دیگه اینی پنیر وطنی است، دش روغن زرد انداخت. تشکر خیر ایره که بینی. بخوری دیگه در زمین ها کار کنی. جان گپ خلاصه است که همیسینی تا که تو گفتی 35 این به نظر من خطا است. اگر 20 بالا شه وام بسیار سخت است. چرا که ما تجربه داریم. ما در کابل هم رقم از طریق که کدام سندی که و تذکره که خطا کرده باش او را خو ما گفته نمیتونیم. اگر نه از 25 بالا نیستی. به نظر ما خودم والله میاد میگه تذکره من میکشم خیبر نشان. ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. صحیح. زمینی جان در کل نورستان بدون کروت و پنیر و گوشت و چیزا دیگه هیچ چیز نداریم. امروز که تو میبینی فضل خداست که چند سال است که کچالو پیدا شده و کدو پیدا شده و دیگه چیزا این ترویج گرفته. سابقا این همه کروت است همه پنیر است. در کل نورستان. در کل نورستان. در چای صبح اینمی تخم جوش داده، پنیر وطنی، قروت، کت روغن زرد همه چیز است. حالی که شهر شد و ولایت تشکیل شد به فضل خدا دیگه هر سبزیجات میان دیگه بنده بگوی تماتر بگوی و دیگه هم کتالوجات که ولا نمیشنم فراموش کردیم. او پیاز است و چیست لوبیا است کلی از بازار میان خریده میخوری. یک چیز دیگه باشه الان میره اگر نه من امی گپای کتا کتا غرض هم ندارم. مگر مردم نورستان امی مردایش چطور است؟ تو عروسی دوم میکنن، زن دوم میگیره نمیگیره؟ والا بچه‌م زن دوم میگیرن خب بسیار سرگردان میشن. جنگش جدل است او ترکدا او ترکدا ای ترکدا این مشکلات زیاد داره. کل جای است دیگه، یعنی میگم خصوصا در نورستان خود دیگه که ام 30 دانه بکنیم او خود دیگه کشته میره. یک مشکلات زیاد داره. از یک یک زن زندگی کنن اونم خوبه. بیشک. والا ما هم کت هم نظر است. بسم الله دیگه بسم الله بخیر. باش که حالا ما چپنشم زوف نکنم، ما خو نابلد هستم. این روغن زرد یک وقت میگفتن مردمای روغن با خدا شروع کن مشکل نمیکنم. خب بیا خیر. اگر مشکل جو دکتر ما شبخانه موجود است مشکلی نیست. ما این نپالات هستم، ما خودم دکتر هستم. تشویش نداشته باش. دکتر از دیگه اینجا ما را چیزی شد بر صورت. او بچه تو چی میخوری؟ روغن زرد؟ تا میخوای مردمای دوران روغن زرد بار شوی؟ در امبولانس میبریمش باز دفتر. بر صورت بسیار مزه‌دار است مگم، بسیار زیاد. پنیر بی، تو پنیر بی؟ پنیر بی؟ همراه چیز؟ نه. همراه نمک. نمک انداختیم؟ پرت تو که بخوریم. یا لانده یا بانده. آفرین تشکر خیر ببینی. بالکل بالکل. وطنت از خیر ببینی. احتیاط نکن تو توکلی بخوری هیچ نقصی نداره. یه مال اصلی است، بازاری نیست. دوایی نیست دایی. صفا خوراک است همه تو زده برو. حال ما دفعه اول ما یک رقم نابلدی میکنیم دیگه. خیر نابلدی خود در کروت و در پنیر کدام مشکل نداره. خیرت. بسیار تشکر از یکی که شما به اینجا میایین یگان ثقافت، کلتور، عنعنات محل مردم که در هر ولایت میرین، در هر ساحه میرین، در هر قریه میرین این کاس میکنین. از تشکر میکنیم. دیگه که آل امارات اسلامی آمده و به حکومت داری به دوششان است، بر سر اقتدار هر کی کلان هستند مسئولین هستند. من حیث یک جوان اینمی از طرف ما اینمی پیغام باشه که زیاد در این سال هیچ که نباشه 4-5 هزار 10 هزار تا 10 هزار مترا آمدن رفتن و کلگی اینمی گپا گفتن که چرا این سرک جور نمیشه، چرا این سرک جور نمیشه. آوازم از طرف وزارت
انشالله که جور شد. گفته بودن که ما جور میکنیم. خب بیخی همین پروژه میگه منظور شده. خب ما در این عجله داریم که باید عاجلیت به این اقدام گرفته شود و سرک جور شود که مردم به راحت بیاین و به راحت برون. قربان سرت. بسیار زیاد تشکر. ما دیگه به نمایندگی از مردم ما از کلتان تشکری میکنیم. تشکر خیر بیم. بسیار زیاد از من تشکر. یک نکته است، اگر گوش کنی خوبتر میشه. آمین. به این خاطر که میبینی که سرتاسر افغانستان یک بیرق است، یک امارت اسلامی است، یک حکومت است. سابق مشکلات زیاد بود، تنظیمات زیاد بود، پاتکا زیاد بود. امروز که میبینی یک بیرق است، یک امارت است. برای ما بسیار خوش هستیم. خدا شما را خیر بده. سابق مردم که می آمدن و بسیار به تشویش به مشکلات راهگذاری میکردن. امروز که ما اسلام آمدن، مردم شب میاین، روز میاین. ولی از ما یک آرزو شخصا با امیر صاحب چنین است که به منابع مرکز در ولایت و مربوطاتی که است اونجا اما مشکلاتی که سرک است از طرف مرکز پار و خصوصا در کریه پروند اون نمونجا تکلیفای ما را تقدیم کنیم. قربان سرت. یک تشکری خاص میکنیم از امین جان. خوب. امین جان ډیره مننه. خیر اوسئ. تاسو نه مننه کوم چې دونه لرې ځای نه راغلی زموږ ځای ته. زموږ دغه هم تاسو دغې ته وښودل چې دنیا ته چې دلته هم دا خلک شته. دې تاسو نه مننه کوم. زموږ څه دغه یو پیاله چای هم درکړی. نه نه دا ټول شی دلته ستا کور آباد. خیر اوسئ. مننه. مننه. خیر اوسه. از برکت امین جان که منیر جان هم آهنگی کرده بود باز اینجا آمدیم. تشکر میکنم از کلشان. تشکر از تا هم ډیره مننه. تاسو هم تشکر مننه. ډیر تکلیف ایستل، زحمت نه، ایستل، نه، ډیر نه. لري نه. دا کچه سړک دی. موږ وظیفه ده. موږ وظیفه ده. مننه. موږ هم فارسی خوشاله پوهیږئ؟ شو تاسو مو ولیدله. فارسی پوهیږئ؟ فارسی خو لږ لږ پوهیږو. خوب هستی؟ جور هستی؟ شکر الحمدلله. خوب اوه هستم. نه خوب یاد داری. ازده دانو فارسی؟ نه بیا هم زده نه دی دونه. خواه بسیار تشکر. ما هم دیگه فقط همین چای همون تو لغمه را کتا کتا میگیریم میبرایم دیگه که میریم به خیر طرف اشتیوی و بیلاق نشینان. دو تا تاس یک تا بین یک تا تاش با. ورخطا نشمه تر بگی بخو. ها هیچ تشویشی نیست. او بچه روغه را زرد خو گنگست نکده. خب به هر صورت باش که موتر سکلام تیر شوه خیر اگه موتر خو مقبول معلوم میشه. بالاخره که رسیدیم به قریه اشتیوی. اونمو خانه کاره که میبینین اونموجه قریه اشتیوی است. به خاطر از اینکه از اینجا تصویر خوب داشتیم خواستم که براتان بگویم که رسیدیم به این قریه زیبا و مقبول. صدقه پروردگار شم همین 2-3 روز به خاطر ضبط برنامه دیار ما دمی هر منطقه نورستان که میریم یک رقم آسمان هم چشم پتکان میکنه. یک دفعه ابر است، یک دفعه صاف است، یک دفعه باران است. در این وقت سال شاید ما در وقت صحیح آمدیم در نورستان یا در وقت صحیح نامدیم. اما جالب به ما در چند منطقه که رفتیم اینی آدم های بیغنباش است. سعی قرار در دل سرک خود انداخته از دنیا خبر نداره که در دنیا چی گپ است. قرار در یگان جای میشینن دمو خو و خیالات خود هستن، دمو دنیای خود هستن. و دیگه ای که ما چون که
ای اسب چه خوب یک اسبی هم بود نه چقدر بلند بود شترواره و دیگه ای که تصویره که میبینین شما دست راستم بچه که او شگک در بغلش است چقدر خوب معلوم میشه و دیگه ای که اونجا بعضی چیزهای دیگر هم که شما میبینین جالب است در دیوار آویزان کردن این در دیگه جایا تناب است و دیگه گپاست اما این تصویر خودش بیانگر همه گپاست زندگی در یک قریه یک تصویر هزار سخن اما تو از نه بچه غلط کنه کردی بیایم بریم که بزرگام هستن از این قریه اشتیوی یک ماندنه باشی کنیم دمی چند روز ما همین روستا اینجا هم یاد نگرفتم که حالا یک سلام خو میدادم من قل کم نمی اومدی نورستانی گپ میزنن اما من نمیفهم که چی میگه السلام علیکم علیکم السلام چی حال دارین؟ بخیر اومدین خوب هستین؟ جان بخیر جور هستین؟ بخیر صحت شما سلامت خوب است هستین؟ بخیر است شما خوب هستین؟ جان. خوب هستین؟ خیلی جوری بخیره؟ طبیعتون شده؟ منان خیر است تاسو خیر است خیرتیز ان شاء الله بخیر اومدین سلامت صحت شما باشین. خوب است بخیر هستین بخیر باشین بخیر قربانتان. رسیدین تا این قریه سلامت بخیر باشین اومدین خدا کمتان نکنه اول خدا یک معرفی بکنین برام اسم من نجیب الله نوری است نوری از است. نمی قریه اشتیوی هستم آه دیگه یا هم از قریه اشتیوی هستن موسفیدا و جوانا هستن مم. اینجا یک کمی کار داشتیم جمع شدیم دیگه خب جمع شده نفر که اینجا میآید در قریه ما رسم و رواج و عنعنه و فرهنگ ما تو است که ما همو با زبان ما ایره بیزی میگیم بیزی بیزی آه، این یک بیزی را یاد گرفت بخوایم که یک دانه را شما هم یک دانه داشته ولی باشیم منم که- مقبول میگه شما را خب زیاد مقبول نه میگه مقبول میگه یک دانه بیار خب بخیر باشین ایره و بپوشیم حالی که- ما کتی لباسای نه خیر است پروانه داره پروانه داره ایره بپوشیم تو خب خوب نه ایره بپوشیم والا بیشک به خدا او چقدر خوب گرم است آها گرم خب است. خنک هم خنک است خوردیم. اینجا، خنک است. این یگان دانه باران هم باز شروع کرد بارانم شروع شده هم تو بپوشیم آه والا بیشک یک تک کپی و کپی ما را کشید یخ همه سرد است موسم بارانی است دیگه یه بسیار گرم است سابق هم مردم ما نورستان که هستن یه لباس داشتن سابق هم تو کالا و چیز نداشتن آه یه را جور میکردن باز با زیرم یک دانه تو جور میکردن او را میپوشیدن بالایی بود دیگه یه کالا و یه خو یک تنبان جور میکردن یک تنبان جور میکردن و تو میپوشیدن صحیح این لباس رسمی نورستان است بیایم که مزاحمت نکنیم برای کسی که محترم تیر شود صحیح است. جالب است این از چی جور میکنن این بیوزی را یه را از همو چی میگن نمیفهمم که با فارسی چی میگن دیگه با پشتو با بگو پشتو گرد میگن گرد از گڑی میگن از او دیگه چیزش کٹ میکنیم باز وڑی میگن نه با پشتو یا یک رقم تار مخصوص بگوییم دیگه نه یه تار این که هستن پوستی چی از گوسفند میگیم اما را قچی از میکنیم پوست حیوانات دیگه از گوسفند گوسفند جور میشه صحیح از این وڑی بیوزی میگن در امی پشتو بوزی که میگن دیگه از بز نباشه نه پوست نه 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 از بز نیست این بیزی زبان محلی نورستانی است دیگه از پارون است از بز هم از خو او را بستر جور میشه او خب او بستر کمپل او سابق استفاده میکنه سابق از اون استفاده میکردن از بزم یه دیگه از گوسفند است بیای یک کمک پشت سر بین اینجا یک جای هم یک ذره خرد است صحیح نتونست بیا در پالین باش بیاین خب گپ سر ای چی بیوزی را به من دادن گپ ما و شما هم سر بیوزی رفت ما هم گفتم باش که از چی جور میشه یعنی سابقا که از شهر و بازار دیگه پیران تنبان کورتی و واسکت یا نبوده همین را میپوشید مردم هیچ چیز نداشتن سابق صرف از این جور میکردن در سال یک دانه و دو دانه از این جور میکردن و این هم زنا جور میکنن دیگه یک سامان مخصوص است برای ازی که در او باز او تار بسته میکنن اول خود تار جور میکنن از پوست حیوانات از او تار که جور شد باز دیگه او را یک مخصوص از چوب یک چیز جور کردن مثل ماشین واری صحیح او تار باز در او بند میکنن باز دیگه ای را شروع میکنن جور میکنن تقریبا یک 20 روز یا 15 روز وقت میگیره سری ازی یک دانش جور شد یک دانه که جور شود صحیح بخیر باشین شما بیاین در پالی ما بیاین اینجا بیاین خب اینجا بیاین که مقبول معلوم شوی خب نوری صاحب امروز دیگه برای ما قریه اشتیوی را بگرد ما صحیح برای ما نشان بده که در قریه اشتیوی چی است چی نیست اما تو مگم آل نه حالا باید بریم
دگان جایی که یگان سعیس، گپا داریم جایی یگان که جای اونجا. مقبولش ها سعیس این قریه اشتیوی است. آره چرا امیر اشتیوی میگن اشتیوی خو یک نمیفهم خودم هم نمیفهم که معنی از این چی است. خو خارجی ها که هستن سابق اینجا در وقت کافرستان که بود نورستان اینجا خارجی ها زیاد می آمدن در اون وقت هم. باز که اونا یگان چیز نوشته میکردن دیگه او را اس تی وی نوشته میکردن. اس تی وی بنا بجای اش تی وی اس تی وی سوپر تاور ویلیج. خو دیگه یعنی قریه سوپر است ها قریه سوپر است. این تاورش چی بوده سابق اینجا یک تاور داشتیم از ما یاد ما میاد خب پسان او را خراب کردن دیگه. او اگه اینجا می بود یک جای تاریخی بوده. از ما کم یاد میاد در اون وقت یک تاور داشتیم اونجا سابق جنگ بود از کانتیوا و از بدخشان و از برگماتال و کامدیش مردم اینجا می آمدن با جنگ از اینجا مردم می رفتن اونجا جنگ میکردن. باز در او یک جای خاص برای کلی قریه والا جور بوده. دشمن که می آمد دیگه در او تاور کلی داخل می شدن داخل می ششتن. یک تاور که هست یک کمی مینار واری بلند بوده. باز دیگه پیراداری میکردن باز هم نفرا بودن یک مخفیگاه دیگه یک مخفیگاه بوده دیگه او یک تاور داشتیم. والا ما کلاه پوشیده بودم اون روز اینا کلاه نیست که بپوشیم مالکت از این تنها پوشیده میشه کلاه تنها این کلاه پوشیده میشه نمی کلاه پوشیده میبینیم که چطور معلوم میشه لباس نورستانی است. چطور شده بچه یک تو کشا شدیم ها باز بریم بخیر جایی که بریم که اینجا گپای ما فقط هم تو امروز ما شما یک چکر میزنیم خدا کنه وقتتان نگیریم اینمی اشتیوی را دیگه ببینیم که نوری صاحب بابا معرفی میکنه که چی داره چی نداره مردم چه رقم زندگی بریم بیایم که بریم سلام علیکم بخیر جور خویه بخیر مننه خیر کاکا خیر جوری کاکا خیر جوری بخیره دلتا راسته دلتا نجدی ها بیا نوری صاحب بیا شما بشین خب گپی هست نوری صاحب که نه حال کی در بین از یا فارسی میفهمه ولی فارسی میفهمم شاید از کماندان سه پرسان کنین کماندان سه عبدالخالق در نمی قریه ما کماندان بوده بسیار وقت در وقت جهاد و در وقت مقاومت دیگه در این قریه کماندان نامدار است ولی دیگه کمی معیوب است رفت و آمدم کمی تا مسجد رفت آمد میتونه تا خانه و مسجد دیگه این ریشتفیدا اینجا میشینن یگان همون قصای سابق و در وقت جهاد و در وقتایی که مالدار بودن یا مالداری میکردن همون هم یاد آور میشن دیگه مسجد است و خانه است حالا باش که از خودشم پرسان کن کاکا خوب هستی؟ بله شکر الحمدلله جانک جور است؟ خوب هستی اینا فارسی میفهمی؟ خوب هستی در بسیاری جاها نمیفهمن فارسی سلام خوب هستی بخیر باشی قربانت والا اینجا کتا زمیگه که دیگه همیش پیش تانه است ها؟ قرار این همی رقم همین تو شدیم دیگه ها؟ همین تو شدیم نه دلت زنده باشه دلت زنده باشه و قدرم دلت نپرتو نه راست میگی خدا جوان بگی هر قدر عالمای چند تا دیگه سفید شده این ایجه سایکو ما یگان وقتی که داینه میبینم باز جگرخون میشم باز مرد خانه میگن دلت زنده بگی همین تو از گفت اما ترس حالا در اینجا چوخ میشینین در پیش مسجد اینجا چه قصه میکنی؟ قصه خوچی هست دیگه همین غربی و دیگه و همین تو هست آری غریبی این تا اینجا هم رسیده در کابل خواست در کل جای است خب این همی غریبی در سابق هم بود خیلی بود حالا خیلی چه وقت ما زمین غریبی برایم ایران ماندیم برایم خب مشکل است دیگه مشکل است؟ حالا خیلی که مشکل است دیگه می رقم باشیم خیلی بله تا چه وقت؟ شما خب مثلا زندگی ها را گذشتاندین تجربه زندگی را دارین چی باید شود که برایم خیلی از این وضعیت چی باید شود؟ چی بفهمی چی باید باشه چیز نمیاد فکرش چیزی نمیاد که ولی چی بگوید صحیح بخیر باشید این اینجا دیگه فقط میشینن و قصای سابق که چه رقم گاو مال داشتیم از چی از کجا می آوردیم
ها علف و دیگه و دیگه علف و دیگه و دیگه چوبو تو پنیر و امو سابق چیزی می آوردن از بانده از ایلاق او هم یادآور میشن. سابق یا مالدار بودن کلگی مالداری میکردن تو بودی هم تو آت تا ایلاق نشین می بودن یا حالی دیگه ریش سفید شدن در خانه هستن در وقت یعنی جهاد هم یا بسیار کارنامه دارن. یعنی در اصل ایلاق نشینان همی هستند. همی هستن ایلاق نشین هم بودن در وقت جهاد یا بسیار یک نفر زندگی نامه از ایشان اگر نوشته شود یک کتاب سر یک نفر نوشته میشه یا که چیزی کردن. همی هستن هم که بالا رفت دیگه آدم میذاره ضعیف میشه پای افتاد میشه گپ زدن هم دیگه خوش آدم نمیه. از یاد تشکری میکنیم بریم که نوری صاحب که اونجا خانه مقبول است وارم ببینیم. خداحافظ. خداحافظ. بخیر باشین. بخیر باشین. وای قندولک واه نه ما رفتم ما در یک قریه در کابل رفته بودم نوری صاحب در قریه دره شاتوت صحیح. طرف چهارآسیا بود. اونجا میرم تو درختای سیب بود. صحیح. مگم اینجا هم سیب داره؟ ایر نه یک دیگه سیب میبینیم یک کمی سخت است. خب پخته نشده. یگان او سیب که میبینی سرخ که است اون وقت او که است او پخته است یا خو مختلف قسم هستند سیب یگان شاخ هستند یگان پخته شدن او قسم که است ولی پخته شده پخته نشده او را میبینیم. یعنی درست است همیال تصویرش میبینن. گپی است که دمی قریش تیوی باز درختای میوه کدام میوه خوب پخته میشه میگیره زود والا از کل کده سیب خوب میگیره. دیگه میوه چی است؟ دیگه هم هستن شفتالو زردالو دیگه بادام وطنی و یعنی چیز دیگه این زمینش خوب است گلش خوب است. خوب است هر چیز که میشه توت هم میشه دیگه گلاس هم میشه دیگه آلوچه میشه ناکم میشه ناکم میشه بسیار خوب گرفتم. این خوب است دیگه خیرم فهمیدم بیایم که بریم. امیر صاحب همون چیزا را خونه دیدید که میبینیم. والا نه حالا ما چی بفهم دیگه تو باید بگی. این قروت تا خوشونیدی قروت. قروت نامش شنیدیم. این همه قروت است. این چه رقم قروت است و مگم بیخی چیز است. بگوی گوسفند کشتی کشال کردی. یه گوسفند که بکشی باز دیگه سابق میره مشک میگن نه. این همون مشک است. مشک. یه را اول هم قروتا که از دیگ میکشن یک بوجی میاندازن بوجی آرد که اول جوشش میتن نه اول خدا همو چیز میگن همو دوغه در دیگ میاندازن او را آتش میکنن او که پخته شد باز او را میکشن در یک بوجی آردی که هست در او میاندازن بالا هم یک کمی سنگ کلان هم میمانن که بخاطر از او که آب بشه بیرون شوه بروه خشک شوه او که خشک شد بالای از این نمک میاندازن و همون قروتا باز دهی مشکا میاندازن او را دهی بند میکنن باز ایره در درخت یک جای کشن درخت جایی که اینجا میمانند دیگه خشک میشه یکی خشک شد زمستان باز از این استفاده میکنن کلوله قروت این کلوله نیست همون تو یک کلوله کلان جور میشه نه تو خب باز اگه دیگه جای خرد کنی خرد خرد میشه او اول که این را جور میکنی خرد میشه دیگه یه را کلان جور میکنن در مشکل میاندازن. قروتای کابل دیگه رقم است. نه او دیگه رقم است. او مزه از این و از او بسیار فرق داره. زمین آسمان. او این بسیار مزه‌دار است. او که است وطنی است. این اصلی است. دیگه او که است دیگه او بدلی است. بدلی است ولی مزه خونه میتم ما کابل. تا نکنیم از یک ذره نخوریم. ولی یا نشده باشه. پسان اونجا که رفتیم ان شاء الله میخوریم اونجا. صحیح. ما خاله هر چیزی که میبینم میگم بیار که بخورم. ایرم. گذاشتم بیار اینا بیشتر سیب گفتیم سیب هم میجه آورد. یه سیب وطنی است. والله بیشک بخدا. سیب هم از همون سیب مزه‌دار است دیگه. این از این وطن است. خاک و آب و هوای از این بسیار مزه‌دار است به خاطر از این مزه‌دار است. بیا هنوزم صحیح پخته نشده. نه خوب او داره. آب بسیار داره این مثل همون سیبای بازاری نیستی. بسیار مزه‌دار است. بریم بخیر. بریم کم پیش.
امی کلارم به ما دادی دم اول ما هم نگفتم نه نه مگر سر خودت چیزی نیست امیر بگی پس خیر باشه تو بگی امیر نه خواهش میکنم مشکل نداره خب امیر صاحب یه بند برخه که میبینی پشت سر ما یه وقتی که را جور کردن از ما یاد نمیاد که چقدر وقت پیش چقدر وقت پیش شده تقریبا بگو که 3 یا 35 سال شده که جور شده از این سامان از این دینامو از این مکمل لین و هر چیز از چترال پاکستان از اینجا نفرا رفتن جوانا این را پشت کردن پشت آوردن اینجا چند کتل است که کلان کتل است از کتل چترال و باز اینجا که می از طرف از پاکستان آوردین از چترال نورستان تیر کردیم از شرقی نورستان باز دیگه از اونجا یک دو سه کتل دیگه هم است از اون تیر کردن آوردن یا جور کردن برق میداد از ما یادم میاد که ما وقتی که میدیدم یک بورد خراب شده بود دور جور میکردن در خانه از او یاد دارم دیگه یه چه وقت جور شده از ما یاد من نیست حالا فعلا برق داره فرق داره یه ریزرو است یک تو یک ظرفیت نداشتیم کل منطقه را برق بتا باز رفتیم اونجا یک دیگه برق جور کردیم یه ریزرو است و یگان تو وقت خراب میشه باز از استفاده میکنیم تصویرای شو ببینین بریم بخیر که پس پایین بریم امی یک چند نانه خانای امی قریش تیوی در نشان بده که از امی سابق باشه که باز ما هم یگان گپکا دارم سایز میریم را میبینیم خسته نشی که ما نه خسته نمیشم میریم را میبینیم امی با نورستانی چی میگن خسته نشی گتر نوینگی گتر نوینگی گتر نوینگی نشی یک دفعه گتر نوینگی این انگلیسی واری است اینجی را اضافه کو دیگه هم حالا جاری میشه جاری میشه بریم این آسیای اوی است یادش بخیر یک وقت بسیار خرد بودم طرفای پروان ما یک بار دیده بودم آسیای اوی را همه قسم یک تخت سنگ داشت نوری صاحب اینجا مگن فرق میکنه تخت سنگش زیاد دبل است و این که چه رقم است دیگه خودت بگو لا سابق هم تو جور میکردن دیگه حالی خو یکمی برینگم جور کردن و زود دور میخوره یا سابقایش است یا سابقایش چند دانه آسیا از دمیم خریه اینجا تقریبا یک 14 تا شاید باشه 14 دانه از امیاوی نمی آبی از استفاده میکنن حالا خب پرچو است حالی پرچو است به خاطر از اینکه اینجا کار جریان داره به خاطر او نیست خب و دیگه پرچو است صحیح تاو میخوره نه یه تاو میخوره این را که میبینی یک چوب اینجا آویزان شده این به خاطر آویزان شده این را دار میتیم دور بتیم یه دار یه دار کشش میبینی یه قطعی از سنگ تچ میخوره میبینی یکی تاش خورد اینجا دانه را میاندازه داخل از این خانه باز دیگه این را که اینجا میاندازه یه کم کم جریان پیدا میکنه اینجا دانه را که هر چیزی که گندم باشه جوار باشه اینجا میاندازی دیگه او یکی اینجا شور میخوره باز دیگه دانه اونجا میفته از این را باز آرد کرده هم تو میبره از چهار بغلش باز این مثل کمیالی هم کم کم برآمد این از این قسمت ها هم تو دار میخوره صحیح والا چی یک وقت آسیابی آبیز دیگه آسیاب آبی و چی یک وقت بوده امکانات کم مثل کال امکان شما رو چه میگن آسیابی آبی میگن ما آسیای آبی صحیح آسیای آبی ما در زبان نورستانی را ایشی میگیم ایشی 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 آبی ایشی آبی سی ایشی آبی ایشی یک رقم دگام دست ساز است نه دست ساز میگن که نمی رقم است که دست چرخ میدن این رقم بود نه او را دست چرخ میگفتن که باز او گندم آرد میکردن تو یک چیز نیست اشتباه زبان نورستانی او را دودو میگن چی او دیگه دودو او دیگه چیز است او دیگه هم تو خوب آرد کردن نمیتونه او بسیار کلان اینی هم آسیای سه جای بند شده سه تا رسپانک داره اینیش یک خلطم میگن چی میگن یک چی جاغار باز از این دیگه دانه دانه نظر به اونم تو دادن تخت سنگ از اینجا میآید
گندم بازی جارت میشه آردش هم جمع میکنن. بسم الله الله تو اکبر. استفاده میکنیم بالکل. بخیر باشی والا یا بدل ما باشه یا را کلش بیادر در موزیم انتقال بدیم. ها نوری صاحب چی رئیس گفتی؟ دیگه یه حالی خوب هر چی که ماشینا نباشه هستن. خیلی آه، یک چی وقت به یک- اینی پدر و پدر کلانا یا کلش از زمین استفاده کرده در وقتش نه، زندگیش هم ما تیر از شد. این استفاده میکنیم ما خود بین هم حتی اندمی تا استفاده فعلا، می‌کنیم. حالا فعلا ما استفاده میکنیم از این آردی که از بازار میاریم از او کده این آرد که اینجا آرد کنیم بسیار فرق داره مزدار از این آرد از او کده از او کده حالی که گندم رو ببریم از ماشینی که ساخته شده برقی ماشین که هستن حالا از او میگن آرد که کنیم میگه زیاد چی میکنه؟ و دیگه از او هم مزه نیست زیاد گرد میکنه تو چی؟ گرد این که از می‌کنه. دانه‌دار این میه. دانه‌دار میه بسیار خوب نه میه باز نگویی مزهش هم فرق که داره نمیفهمم. نه نه امیر صاحب خودت می‌فهمی. بریم بخیر بریم. بریم بخیر. بریم بخیر. مهربانی. همون یک گپ یادم آمد. میگه دا آسیا درایی به گرد نمیبرایی. گرد این خواست اینجا می‌بینی. سفید شده. از ما دیگه دیگه آسیاب از ما است. اینجا سفید شد. آسیاب که کارم نباشه داخل رفتی دیگه از گرد خالی نمیشه اون نمو گپ است. بره. در نورستان چیزی که زیاد دیدم همین جواری و لوبیاست فعلا. امیری صاحب اینجا که هست یک فصل است یک موسم داریم دم یک فصل 4-5 چیز میشه ایره دم قریه دیگه هم گفتن. اینجا میبینی که جوار است لوبیا است کدو است گندم است لوبیا است به شک بخور. هر چیزی که دیگه دلتان جمع از دیگه. دیگه در یک موسم هر چیز میشه از شهر بازار هم چیزی نمیاره. نه. از سابق قداری میاریم از سابق خب بسیار نفوس هم یقه نبوده یعنی قریه ما یک ذره نفوس هم زیاد شده به خاطر از یگان خانه همو زمینشان نمیرسه نه چیزی که حاصل میگیره خب باز اصل که صحیح نمیگیره از بازار میاد. از بازار میخرم دواری خب یک رقم زیبایی داره این منطقه که میبینی باز دبام که بالا میشی دیگر رقم منظر است. همونطور از نمیرسی قریه به نظاره میاد یعنی میبینیم اون طرف و هر طرف میبینی برات خوشایند است. خوشایند من است. میگم همیشه مرا خانه بتن زندگی میکنیم هوا میگه بسیار نه چی خوب میکنی است. چه مشکلات داره باز از زمستان که یکم هر برف زد از خانه برآمدن نمیتونه. والا 1.5 متر و 2 متر برف که بباره دیگه مشکل است دیگه طبعا خیر خودت باشه می‌فهمی. قربانت. یک چیزی دیدم دمی سر بامبا نوری صاحب اینی علف بیادرم که در اونجا میال اینی علف است چی هستی؟ این علف است اینجا چمنا را که میبینی سرسبزی را که میبینی مردم این را آب میکنن وقتی که آب کردن دیگه این علف میبره کلان میشه باز او را میدارن میارن در خانه ها یا بانده و علاق که میگیم اونجا میگیره کوت میکنن برای زمستان که برف است اینجا باز مالداری نمیشه ما را باز برای چی بیتی؟ چی بیتی به خاطر از این را کوت میکنن یگان اتاق هستند در اتاق میاندازن بالا هم تو کوت میکنن اونجا که میبینی اون طرف هم یه به خاطر مالاست زمستان گاو گوسفند حالا فهمیدم دیگه این تصویرایش هم میبینین کورت کورت در سری بامبا اونمو علف است به خاطر زمستان ذخیره میکنن. بالکل یه به خاطر از ذخیره است اینمی هم خانه باشه. اینمی هم خانه است و اونو قسمت هم اینمی ها سابقه است. او هم سابق است این را که میبینی این هم سابق است اینجا یک اتاقی طرف است یک اتاقش هم اون طرف است حالا این از گاو مال است یا دایی سابق زندگی میکردن در این اتاق هم در این و در او حالی خب مال هستند دیگه خانه های نو هم جور کردن مردم ها یه از سابقه هستند اینجا هم یک اتاقش انمی است یک اتاق دیگه میشه او طرف که میبینی او هم این از گاو مال است. این از فعلا گاو است اگر نه سابق از استفاده میکردن حال مثلا سابق از استفاده میکردن خوی این چرا هم داخل میرفتن حالا خی سابق هر چیز خرد جور میکردن داخل که بروی هم تو بس سابق هم مثلا اگه داخل سابق هستن یا خو حالا اگه من میال داخل امیری سبی به خاطر از این خرد جور میکردن که یخ نخوره خنک نخورن داخل اتاقش هم تنگ بالا سرت میخوره چیز اگر داخل بروی دیگه این به خاطر عزیز که ایرا گرم نگاه کنن به خاطر عزیز قدر سنگ دهی بار کردن در سری دیوالا کدام گپ شو که سنگ سر آدم چپا میشه. نه انشالله آدم چپا نمیشه چپا نمیشه. حالا اگه داخل بوری دیگه مجبور اینی رقم بوری ها
والله بیخی آل خو از گاو مال سابق امیر این رقم سابق از امیر رقم اون طرف هم میبینی بالا خانه بوده پایان که است دیگه یه از گاو مال است اینجا یا زندگی میکردن پایان بری مال بوده خو همیشه بالا خودشان زندگی میکردن زیر گاو مال بود. گاو مال بوده بله بابا و بابا کلانای ما و شما دیگه چه رقم زندگی والا کردن؟ بسیار خوب وقت تیر کردن یا نه غم و نه چیز و دیگه مالداری بود و برو نه بانده جنجال بود. هیچ چیز نبود نه جنگ بود دیگه میرفتن پشت مال خود کتی مال خود الاغ میرفتن از اونجا قروت و پنیر و روغن روان میکرد روغن زرد اینجا دیگه در خانه فریمان هر چیز گندم جوار هر چیز از زمین خودت بگو هر قدر که میگه پیشرفته شده میریم همین ملک ما پیشرفت میکنه ترقی میکنه اونقدر جنجال زیاد شده جنجال زیاد است سابق خو مردم هم بسیار یک زبان بودن حالا که میبینی یک نفر یک چیزی بگه دروغ بگه هر نفر که میبینی دکاندار هم میبینی هم دروغ میگه ای تو با یک خریدیم و یک میفروشیم و هر چیز جنجالی شده نیت صاف بود محبت بود بسیار خوب زندگی بود سابق هم مرضی قضیات نبوده مردم بسیار خوب صمیمیت بود در یک اجرا در یک اتاق جمع میشدن بسیار دیگه موضوع قریر هم تو یک جنجال نبوده حل میکردن کدام گپ اگر میود یک تاری سفید میومد کل گپ حل میکرد بریم که باز اینا لگه دیگه بگویم ملامت نشیم اگر سابقه هر چیز زیاد بگویم کم است خوشحال خود زندگی سابق بسیار خوب بود ما که وقتی میرفتیم طرف پاکستان دیگه دا او وقت هم تا کنر ما پیاده رفتیم از اینجا والله به شک به خدا به شک بچه حالا من خدا اینجا این قیقک معلوم میشم بیا کم پیشتر بیا که من معلوم شم شما اینی سنگاره که میبینین اینمی هم خانه های سابق بوده اما حال بنده برش میگن یعنی که گاو مال داخلش نگاه میکنن ما دیگه در اینمیجا خوشم آمد یک رقم از امی دل کو از اونمو دره شمال دره خم زد که کیف کردم گفتم باش که همینجا بیشینه با بچه زیر از این خالی نیست ها خب اینه هفته آمد یک دفعه برمیشه یک دفعه هفته اینه روشن شد خب چند دقیقه وقتی دیگه داریم فقط کوتاه یکم گپکای ما رو همراه نوری صاحب داشته باشیم واقعا که قریه مرا زیاد خوشم آمد چطور بود؟ بدلت بود؟ یا نبود؟ خب؟ اگر وقت ما تمام است خداحافظی کنیم مانده؟ خواسته ایست خب یک چند تا تصویر مقبول دگام ببینین ما از اینجا پایین میشم میرم اینجا مکتب است. این مکتب لیسه دخترانه است. لیسه دخترانه است. بله لیسه دخترانه است. بیاین. فکر میکنم یک رقم ما هم گرم سرد شدم. یک دفعه چیز یک رقم نه حالا زکام نشیم. امکان دارم مثلا یخ است. خب 24 واری نیست یخ است. یخ است. مگم اینمی خوب بود که گدمی گزارش نمیبود سینه و بغل میشد. نه خوب چیز است گرم است بسیار. بیشک. تشکر از نوری صاحب. فقط این مکتب دخترانه است. اینا از این معلوم میشه که مکتب دارن. گپ دیگه ای که لیسه دخترانه. کلینیک داره شفاخانه چی؟ نه والا نداریم. کلینیک خونه داریم. چون اینجا زمستان است برف هم زیاد میباره مریض که پیدا شوه برف کوچه میان راه بند میباشه به خاطر از یک چند دفعه به خاطر FHH هم ولادت خونه که میگن به خاطر از اون پیشنهاد کردیم متاسفانه هم تا هنوز نشده برای ریاست صحت عامه بردیم از طرف شورای قریه اشتیوی متاسفانه بود تا هنوز منظوری نشده کلینیک اگر می داشتیم خوب میشد به خاطر از اینکه سرحد را میبینین که اون طرف بدخشان است این طرف نورستان آخری سرحدش است یعنی کلان مشکل نمی است کلان مشکل نمی است اگر اینجا کلینیک جور شود یک دکتر زن باشه خوب است بسیار خوب است دکتر زن باشه مردم باشه هر دو باشه که برای زنا و برای مردا خدمات صحی برای مردم نیست نیست هیچ برای زنام نیست برای مردم نداریم شما دیگه فقط در خود مرکز میرین مرکز میریم در اینجا که سب سنتر است قریه پرونس
از روم استفاده میکنیم. خب ما اینجا هم که هستیم مربوط به مرکز میشه، اما در قریه نیست دیگه. بله نه در قریه نداریم. یعنی مثلا از اینجا 2 ساعت راست تا خود شهر. 2 ساعت راست از اینجا تا 2 میبریم ساعت مریض. مثلا یک خانم تکلیف داشته باشه اینجا یک مشکلی دیگه هم است که ترانسپورتی سهولت هم نداریم. رام به این ترانسپورت شکل. نیست. رام به این شکل لینی موتور هم اینجا نداریم. یک مریض عاجل باشه تا اونجا رساندن برای ما بسیار مشکل است. خیر باشه. دمی قریه چقدر نفوس است؟ چقدر مردم زندگی میکنه در قریه اشتیوی؟ تقریبا در نمی قریه اشتیوی 384 خانه هست به حساب خانه. به حساب فامیل که هست باز دیگه 559 فامیل اینجا زندگی دارن. از 3000 بالا نفوسش هم است در نمی قریه اشتیوی. به حساب همون یک سروی که از طرف شاروالی صورت گرفته باز تثبیت فامیل و تثبیت خانه اینا میکنن به خاطر وکیل ناحیه. بسیار تشکر. انشالله که تا دیگه دفعه نورستان آمدیم به خصوص در این قریه هیچ مشکل وجود نداشته باشه. الله خدا کنه که مشکل حل شه. به خاطر از این صحت از همه کده مهمتر است. تعلیم و صحت دو چیز است. مهمتر است. برای تعلیم که هست لیسه دخترانه رو میبینی که پشتاری ما هست نمی تعمیر است. او طرف که هست از آخر قریه لیسه ذکور است. صحیح. بخیر باشید. یک چیز دیگه که همین مردم قریه تان همین زندگی خود که میگذرانند تنها از همین مسئله گاو و مال اینا همین زمیندار هستن و یک کاروبار هم دارن میرن. دهقانی میکنن اکثرشان هم دهقان هستن، مالدار هستن و یگان هم در وظیفه هم هستن که دولت سابق در وقت جمهوریت خود زیاد بودن ولی هم هستن شکر است. تا کم است. کم هستن. باز هم خوب است یگان نفرها هستن. بسیار تشکر. زحمت تا ببخش. بسیار زیاد تشکر تا اینجا آمدین زحمت کشیدین. دیگه چیزی گفتن ندارم که نمیتونم که از شما تشکری کنم. قربان سرتان. بسیار زیاد تشکر. چرا مگم نورستان جز افغانستان نیست؟ والا آمدین دوردست از علاقه از مشکلات ما را دیدیم کل چیزا دیدیم کل با تصویر کشیدین. از شما تشکری میکنم. بسیار زیاد تشکر. با عزت باشید. بسیار تشکر. سلامت باشید. از شما بخیر باشید. بسیار تشکر از شما. بخیر باشید. سلامت باشید. تشکر. چی میگه به نورستانی؟ اچموک شیلن. اچموک شیدن؟ اچموک شیلن. اچموک شیلیان. اچموک شیلیان از کل می قریه اشتیوی سعید. سعید تشکر. گریتوینگ بود خسته نه؟ گریت گتروینگ. گتروینگ. اشتریولینگ. خب این حالا ما باید ایره پس سر خودت نه اگه برای ما دیگه میداشتی بیدادی باز من ایره نمیدادم پس ولی ایره سر خودت تا آخری برنامه را بپوشی باز میبینیم یه عالی نمیگیریم. ایرم بگی دیگه نه خیر ایره باز ما تو میرم مقصد ما برات گفتم که یه برنامه را که خلاص کنیم باز میبینیم. قربان سرت بخیر باش. زنده باش. تشکر از شما که تا این لحظه بیننده برنامه دیار ما بودین و در این قسمت هم که کدام جرگه است ولست همینجا ششته تصویرهای اینا رو هم باز داشته باش با دیدن چند تصویر دیگه هم چند تا تصویر دیگه هم از این قریه اشتیوی پایینش کنم دیگه میگه پایینش کنم صحیح سال صحیح شد حالا ها خداوند یار و نگهدار همه ما شما تا دیار ما یا دیار مای بعدی.